و آخرین بخش از تولید تیرچه بتون تیرچه هست یا بتون پاشنه تیرچه. موقعی که خرپای تیرچه آماده شد و میلیگردها تماما جوشکاری شد، اون خرپا و میلیگردها میاد داخل قالب تیرچه قرار میگیره و این قالب‌ها در واقع یک ناودنی یا ورقی هستن که به شکل یو خم شده و خرپای تیرچه میاد توی این قالب قرار میگیره و بتون‌ریزی رو انجام میدن. توی نشریه 543 بند 23215 درباره بتون پاشنه چند تا چیز رو گفته که من مهمترینش رو اینجا به شما میگم. اولین چیزی که گفته حداقل عرض بتون پاشنه است که گفته باید 10 سانتی متر باشه. یعنی عرض این بتون پاشنه حداقل 10 و معمولا بین 10 تا 16 هم متغیره، یعنی حداکثر دیگه 16 هست. ما باید توی نقشه‌مون نگاه کنیم که توی نقشه محاسب چه عددی رو بهمون داده که معمولا هم در ساختمان‌های مسکونی از عرض 12 استفاده میکنن. پس توی نقشه نگاه میکنیم و مطابق اون میایم تیرچه‌مون رو سفارش میدیم. توی بخش دوم در مورد ضخامت یا ارتفاع این بتون اومده صحبت کرده و ضخامت بین 4 تا حداکثر 5.5 سانتی متر متغیره و همونطور هم که گفته نباید از قطر بزرگترین میلیگر کششی به اضافه 3 سانتی متر کمتر باشه. به طور مثال اگه ما از حداکثر قطر میلیگری که برای آرماتور کشی میتونه استفاده کنیم، همون 16 بخوایم استفاده کنیم، 16 به اضافه 3 سانتی متر در اون 16 میلی متر، این 3 سانتی متر میشه 4/6، یعنی ارتفاع بتون از 4/6 کمتر نباید باشه که معمولا همون ضخامت 5. بخش سوم نوشته بتون پاشنه باید حداقل از رده C20 باشه. عدد بعد از C که اینجا ذکر شده در واقع مقاومت فشاری بتون بر اساس مگاپاسکاله، یعنی مقاومت فشاری بتون از 20 مگاپاسکال کمتر نباشه یا 200 کیلوگرم بر سانتی متر مربع کمتر نباشه و اسلامپ بتون تازه هم بین 100 تا 150 میلی متر باید باشه. بخش هفتمش نوشته در صورت استفاده از قالب فلزی، یعنی همین حالتی که اینجا وجود داره، و عدم استفاده از فندوله، تیرچه بتون ریزی شده را میتوان بسته به شرایط حرارت محیط بعد از 24 تا 48 ساعت از قالب خودش جدا کنیم. یعنی بعد از اینکه بتون ریزی انجام دادین، حالا با توجه به دمای محیط 1 روز تا 2 روز زمان میبره که این بتون خودش رو بگیره و بعد میتونیم جدا کنیم. و بعد از اینکه از قالب جدا کردن، معمولا کارگاه تولیدی تیرچه یک استخرهایی دارن که برای این موضوع طراحی کردن که تیرچه رو میذارن داخل اون استخره و به مدت 10 روز رطوبت این بتون رو کاملا حفظ میکنن. اینجا نوشته بود در صورت عدم استفاده از فندوله. فندوله چیه؟ فندوله سری قالب‌های سفالی هستن که به جای این قالب فلزی میان برای تیرچه استفاده میکنن. یعنی به این صورت میان این قالب‌های سفالی رو کنار هم دیگه قرار میدن و خرپا و آرماتور رو تو این قالب سفالی قرار میدن و بتون‌ریزی رو انجام میدن. و این قالب سفالی به صورت ماندگاره، یعنی همینجور همراه تیرچه میمونه تا وقتی روی سقف قرار میدیم و برای همچین تیرچه‌هایی میان از بلوک سفالی استفاده میکنن که اون بلوک سفالی و این سفال زیر تیرچه از یک متریال باشه. یعنی تیرچه‌های فندوله دار که تیرچه با قالب سفالی یا تیرچه کفشک دار هم میگن، برای سقف‌هایی هست که ما از بلوک‌های سفالی استفاده میکنیم که دیگه تولید این تیرچه‌های فندوله دار هم تو ایران ممنوع شده و حتما باید توی قالب بتون ریزی بشه. نکته دیگه که باید رعایت بشه این انتهای تیرچه یک مقدار نباید بتون ریزی رو انجام بدیم، یعنی بین 10 تا 15 سانتی متر با این میلیگردهای انتها و ابتدا آزاد باشن که این میلیگردها برن توی تیر سقف قرار بگیرن و درگیریش با هم کامل بشه که جلوتر بهتون نشون میدم. پس موقعی که دارین تیرچه رو خریداری میکنین حتما با این میلیگردها آزاد باشن، چون اگه این میلیگردها آزاد نباشه و ما تیرچه رو بیاریم توی کارگاه و بتونه ابتدا و انتهای تیرچه رو خراب کنیم یا تخریبش کنیم، به واسطه اون ضربه‌ای که با چکش یا پیکور به این تیرچه وارد میکنیم باعث میشه که یک ترک توی تیرچه ایجاد بشه و تیرچه دچار ضعف مقاومتی بشه. برای همین میان اون میلیگردهای اتصالی که برای جانمایی آرماتورهای کششی و تقویتی بود، ابتدا و انتها رو 12 سانتی متر تا 15 سانتی از ابتدا و انتهای میلیگرد فاصله میدن و اون آرماتورهای کمکی رو جوش میدن. وقتی اون آرماتور کمکی رو در ابتدا و انتها با فاصله حدود 15 سانتی متر جوش بدن، یه خوبی داره که وقتی اون بتون تیرچه رو حتی ما خوردش کنیم توی کارگامون، اون میلیگر کمک اتصال باعث میشه اون ترکه گسترش پیدا نکنه به ادامه تیرچه و تا حدودی میتونه جلو اون ترک رو بگیره. نکته دیگه هم که توی بتون ریزی تیرچه خیلی مهمه، موقعی که خرپای تیرچه رو
توی قالب قرار میدن، این آرماتور کشی قاعدتا نباید از پایین بچسبه به این قالبه. با یک اسپیسرها، یک فاصله نگهدارهای اونجا قرار بدیم که کاور زیر تیرچه حفظ بشه، که وقتی تیرچه رو از قالب میاریم بیرون آرماتور کشی از پایین تیرچه معلوم نباشن. در واقع کاور آرماتورها باید در طول این تیرچه کاملا حفظ بشه. تو این بند 7 هم به این نکته دیگه توجه کنید. نوشته که بعد از اینکه بتون ریزی رو انجام دادیم 1 تا 2 روز طول میکشه که بتون خودش رو بگیره و از قالب جدا کنه و 10 روز هم طول میکشه تا بتون تیرچه مقاومت اسمی خودش برسه. یعنی شما حدود 12 روز رو در نظر بگیرید که بتون ریزی تیرچه زمان میبره. پس موقعی که میخواین تیرچه رو برای سقف پروژهتون سفارش بدین، این فاصله بتون ریزی و ساخت اون خرپای تیرچه رو با هم دیگه در نظر داشته باشین و تیرچه‌هاتون رو زودتر سفارش بدین که آماده بشه و وقتی مرحله گذاشتن تیرچه‌ها میرسیم تیرچه‌ها پای پروژه شما تخلیه شده باشن. بعضی کارگاه در ساخت تیرچه میان سوء استفاده رو انجام میدن. یعنی آرماتورهایی که در این پایین وجود داره و معمولا هم آرماتورهای تقویتی که در وسط تیرچه هست به صورت تکه میندازن، یعنی یه تکه ابتدا و یه تکه انتها قرار میدن و از اعتماد شما سوء استفاده میکنن و تیرچه‌های ضعیف‌تری رو شما تحویل میدن. شما میتونید موقع بتون ریزی با اون کارگاه هماهنگ کنید و خودتون موقع بتون ریزی تیرچه‌های پروژه خودتون توی کارگاه حاضر بشین و موقع بتون ریزی اونجا کاملا رعایت کنید که تمام میلیگردها به صورت سرتاسری هستن و بهتر حتی اوبلق هم نشده باشن، یعنی از میلیگردهای تیکه استفاده نشده باشه بلکه از میلیگرد سراسری و یک تیکه استفاده کنن. پس شما میتونید این کار رو با اون تولید کننده تیرچه انجام بدید و باش هماهنگ کنید و نظارت داشته باشین بر بتون ریزی تیرچه‌های خودتون.